ببینم این دوتا کجا رفتن. خیلی عجله داشتن. باید از تو اجازه میگرفتن. خواهشم باز شروع نکن. چی بگم؟ میخوای تو زندگیشون فضولی کنم؟ چطوری صلح و صفا شد؟ حتما شما جمعش کردی دیگه. آره؟ شیطون هر قدرم فتنه بپا کنه از خدا بزرگتر نمیشه. این دفعه دومیه که داری بهم میگی شیطون. چه اسمی رو کارت بذارم ها؟ اگه بابا چستش خبردار بشه چقدر قصه میخوره. خب بهش نگو. من نمیگم. یالا برو خونت. بچهای کوچیکتو تنها گذاشتی. میرم بابا میرم. همین الان از ریکشا اومدم پایین. از ریکشا اومدی؟ کجا رفته بودی؟ بگو ببینم تو این کیف چیه؟ ولش کن. من خوبم. حتما به یه دلیلی گفته. ترلان حالش خوبه؟ بله آقا، حالشون خوب بود. راستی با آقا از هر رفتن به ایشون سنگ بزنیم. زودتر میگفتی. باشه. گوشیشو جواب نمیده. تو برو پیش بچه‌ها. کجا رفته بودی؟ اظهر کجاست؟ ای بابا من چه میدونم؟ آخه مگه من فضول اظهر خانم؟ خیلی خوب. حالا برای چی بچه‌ها رو گذاشتی رفتی؟ نمیتونم کاری داشته باشم؟ هیچ کاری واجب تر از بچه‌ها نیست. حالیت شد؟ ای وای، یعنی میخوای دعوا کنی؟ آره؟ من هیچ وقت با دعوا ندارم. ببین کی داره اینو میگه. تو اینجا وایسادی چی رو تماشا میکنی ها؟ نه خانم جان برم حنا رو اسم حنا رو جلوی من نیار. چی میگی ترلان؟ اون دخترته. اسم حنا رو که میشنوم خون تو رگم به جوش میاد. آخه تو اون خواهر چقدر منو احمق فرض کردی نه؟ ببین چی میگم، هر اسمی رو دوست داری خودت براش بذار. من چطوری خانم جان؟ یعنی چی چطوری؟ مگه بلد نیستی اسم بذاری؟ اصلا هر چی میخوای بذار. سونیا، گوگولی، نینی، هر چی. تو برو پیش بچه‌ها. باش. بعدم گوش کن. هر اسمی گذاشتی به منم بگو که منم همون اسمو صدا کنم. فقط اومدی اینجا ساکت بشینی. خب یه چیزی بگو دیگه کلماتو یادم رفته. به خاطر من؟ به خاطر من. به جای معنی کلمات باید دنبال کلمات جدید باشی. کلمات یا معنی؟ معنی هیچ وقت عوض نمیشن تمنا. فقط هر چیزی از زبون در بیاد همون برام عزیزه. همونطوری که شرمندگی در هر صورت شرمندگیه. کلمه عشقم به هر زبونه بگی بازم همون عشقه. اعتماد چی؟ من شرمندم. هدف من خجالت زده کردن تو نیست. ولی من که هستم. خب قول بده. قول. هر کی هر چی گفت بهم اعتماد کن. اعتماد میکنم. از این به بعد هر مسئله ای بود با صحبت حلش میکنیم. نمیذارم هیچ مشکلی برات پیش بیاد. ادعای خیلی بزرگیه. خب چی بگم؟ من فقط دعا میکنم هیچ اتفاقی نیفته. جدایی از تو منو میکشه.
जैसे